خاندان صفویه تأثیرات زیادی بر تفکر ما ایرانی‌ها داشت و این تفکرات این خاندان هنوز باعث بدبختی و سیاه‌روزی ما ایرانی‌ها هست. شاید بزرگترین خیانتی که این خاندان در حق ما کرد تفکر بت‌سازی و بین ما ایرانی‌ها رواج داد و ما ایرانی‌ها به مردمی بت‌ساز تبدیل شدیم و از شخصیت‌ها بت می‌سازیم و از اونا به صورت کورکورانه اطاعت می‌کنیم. عصر الان عصر اطاعت حکومت مردم به مردمه، نه مسئولین به مردم، و مسئولین باید از مردم اطاعت کنند و اطاعت کورکورانه از یک حاکم جامعه رو به سمت سیاه‌روزی و نابودی میکشونه. در زمان شاه اسماعیل مردمی که سنی مذهب بودن مجبور شدن به شیعه تظاهر کنند و این تظاهر به اون چیزی که اعتقاد قلبی ما نیست از خصلت‌های ما ایرانی‌ها شد. شاید اگر شاه اسماعیل نبود مذهب مردم ایران هیچ وقت شیعه نمیشد. سلام دوستان، امروز میخوایم سرگذشت شاه اسماعیل صفوی رو مرور کنیم و به این پرسش پاسخ بدیم چرا ما ایرانی ها شیعه شدیم. با ما همراه باشید. منبع ما تو این ویدیو کتاب شاه اسماعیل صفوی نوشته دکتر منوچهر پارسا دوسته. خب داستان از اونجایی شروع میشه که شیخ صفی جد شاه اسماعیل و دودمان صفوی به نقاط مختلف ایران سفر میکرد و تو خانقاه‌های مختلف به عبادت و ریاضت مشغول میشد. یه سفرم به شیراز داشته که تو اون سفر با سعدی ملاقات میکنه. سعدی حتی گلستان خودش رو تقدیم شیخ صفی میکنه که شیخ صفی میگه این کتاب به کار ما نمیاد و از شیراز پا میشه میره گیلان. تو گیلان تو خانقاه شیخ تاج الدین ابراهیم گیلانی مشغول به ریاضت و زهد و عبادت میشه. 25 سال تو خانقاه شیخ ابراهیم گیلانی که معروف به شیخ زاهد بوده میمونه. شیخ زاهد از شیخ صفی خوشش میاد و اونو به دامادی خودش انتخاب میکنه. بعد از چند سالی که شیخ زاهد میمیره، شیخ صفی جانشین شیخ زاهد تو خانقاه میشه. اینجای داستان شیخ صفی خانقاه رو از گیلان به اردبیل منتقل میکنه و اونجا مریدان هم از گیلان به اردبیل میرن. بعد شیخ صفی مردی پارسا بوده و اعتقاد داشته که زاهد باید از دسترنج خودش فقط ارتزاق کنه. به خاطر همین یه گاو و چند هکتار زمین داشته که تو اون کشاورزی میکرده و از دسترنج خودش حالا ارتزاق میکرده. این زهد و پارساییش باعث میشه که به شدت مورد توجه پادشاه ها و مردم قرار بگیره. خانقاه کم کم بزرگ میشه و پادشاه هم هدایای زیادی رو به خانقاه تقدیم میکردن. کار به جایی میرسه که روزانه خانقاه شیخ صفی 7000 تا نون میپخته و به کسایی که اونجا عبادت میکردن روزی یه نون میدادن برای غذا. بعد از شیخ صفی فرزندش شیخ صدرالدین به عنوان جانشینش انتخاب میشه و روال خانقاه به همون صورت بوده. خلیفه‌هایی رو به نقاط مختلف میفرستادن و طرفدارانی رو جمع میکردن. بعد از شیخ صدرالدین فرزندش خواجه علی ریاست خانقاه به عهده میگیره و بعد از خواجه علی فرزندش ابراهیم ریاست خانقاه به عهده میگیره. این افرادی، حالا این نسلایی که هی گذشته، هیچ کدوم به فکر به دست آوردن قدرت و تشکیل حکومت نبودن تا زمانی که شیخ جنید فرزند شیخ ابراهیم ریاست خانقاه به عهده میگیره. شیخ جنید وقتی میبینه طرفدارای زیادی دارن به فکر این میفته که آقا من تشکیل حکومت بدم. حالا اینجا دلیلش مشخص نیست چرا شیخ جنید مذهب خودش رو عوض میکنه و از سنی شافعی مذهب به شیعه علوی تغییر مذهب میده. اون زمان
ایران تقریبا 70-80% سنی بودن و 1% کمی شیعه بودن که اونم بیشتر در ناحیه طبرستان و چند تا شهر مثل قم و کاشان زندگی میکردن. شیخ جنید با قبیله آقایونلوها که اون موقع رئیسشون اوزون حسن بود متحد میشه و خواهر اوزون حسن رو به عقد خودش در میاره ولی این وسط یه اتفاقی میفته. شیخ جنید در جنگی که با شاهان شروان داشته شکست میخوره و کشته میشه. پسر شیخ جنید، شیخ حیدر، تو دربار دایی خودش اوزون حسن بزرگ میشه و با دختر دایی خودش ازدواج میکنه. پس از مرگ اوزون حسن، شیخ حیدر به فکر به دست گرفتن قدرت میفته. اون با برادرزن خودش وارد جنگ میشه. تو این زمان قبیله آقایونلوها با شاهان شروان متحد میشن و یه جنگی بین آقایونلوها و شیخ حیدر صورت میگیره. در ابتدای کار شیخ حیدر در حال پیروزی بوده که ناگهان تیری به شیخ حیدر میخوره و کشته میشه. سر شیخ حیدر رو میبرن و جلوی سگان تبریز میندازن. همین امر باعث نفرت دودمان صفوی از سگ‌ها میشه. شیخ حیدر 3 تا پسر داشته، علی، ابراهیم و اسماعیل 1 ساله. این 3 تا پسر رو به همراه مادرشون به قلعه‌ای در شیراز تبعید میکنن. حالا چه اتفاقی میفته که ابراهیم و علی به صورت مشکوکی کشته میشن و اسماعیل 1 ساله رو 7 تن از صوفیان مورد اعتماد مخفی میکنن، در گیلان مخفی میکنن و از مرگ نجات میدن. پادشاه گیلان اون زمان کمک میکنه به این 7 صوفی. خب این 7 مرید از شاه اسماعیل نگهداری میکردن و به اون آموزش‌های لازم رو میدادن تا اینکه اختلافی بین پادشاه‌های آقایونلو به وجود میاد و این خاندان ضعیف میشه. شاه اسماعیل از این فرصت استفاده میکنه و تصمیم میگیره قیام خودش رو آغاز کنه. تو اون زمان شاه اسماعیل فقط 12 سال داشته. به همراه این 7 نفر از گیلان خارج میشه و به اردبیل میره. در اردبیل حاکم اردبیل اونو به مرگ تهدید میکنه و ازش میخواد که از اردبیل خارج بشه. شاه اسماعیل به سمت شمال ایران و ارمنستان امروزی میره. تو اونجا میتونه برخی از قبایلی مثل قبیله قاجار رو با خودش همراه کنه و به نقاط مختلف نامه بنویسه و از مریدان دعوت کنه که بهش بپیوندن. حدود 7000 نفر به شاه اسماعیل میپیوندن. شاه اسماعیل تنفر زیادی از پادشاهان شروان داشته به خاطر مرگ پدر و پدر بزرگش. به خاطر همین اول جنگ رو با پادشاهان شروان آغاز میکرده. اون موقع پادشاه شروان حدود 20,000 سپاهش حدود 20,000 سواره و 5,000 پیاده داشته. یعنی سپاهش تقریبا میشه گفتش که بیش از 3 برابر سپاه شاه اسماعیل بوده. جنگی بین این دو در میگیره. در ابتدای کار شاه اسماعیل در حال شکست خوردن بوده به خاطر اینکه و خیلی از مریدا رو از دست داده بوده و شاه شروان برای اینکه جنگ رو زودتر تموم کنه به تمام سپاهیانش دستور حمله میده. شاه اسماعیل در حال شکست بوده که یهویی به سمت سپاه پادشاه شروان یورش میبره. همین که این شاه اسماعیل به تکی به سمت سپاه شروان یورش میبره یه شور و شوق عجیبی رو تو مریدان ایجاد میکنه و همه با شعار این که پیر من مرید من به سمت سپاه شروانشاه حرکت میکنه. پادشاه شروان تو این جنگ شکست میخوره و شاه اسماعیل کاری که میکنه قبر پادشاه شروان رو
میکنه و اونا رو استخونای اونا رو از گور بیرون میاره و آتیش میزنه. شاه اسماعیل تمام غنیمت هایی که از پادشاهی شروان به دست آورده بود و به آب رودخونه میریزه و به تمام مریدان دستور میده که هر چی به دست آوردن به رودخونه بریزن. مریدان هم جالب اینه که بدون چون و چرا این کار رو انجام میدن. جنگی بین خاندان آقایونلو که در تبریز حکومت میکردن و شاه اسماعیل به وجود میاد. حالا تو این جنگ اختلافی بین سردارای حالا یاران شاه اسماعیل به وجود میاد برای زمان حمله. شاه اسماعیل یه ترفندی میزنه به سرداران سپاهش، میگه که من امشب از ائمه کمک میگیرم و هر چی ائمه گفتند ما همون کار رو انجام میدیم. همین ترفند باعث میشه اختلاف بین سپاهش از بین بره و فردا به خاندان آقایونلو حمله میکنن. اون زمان خاندان آقایونلو سپاهش چند برابر سپاه شاه اسماعیل بوده، ولی باز شاه اسماعیل پیروز میشه و وارد تبریز میشه و شاه اسماعیل در سن 15 سالگی در تبریز سلسله صفوی رو آغاز میکنه، تاجگذاری میکنه. شاه اسماعیل میخواسته مذهب رسمی کشور رو شیعه اعلام کنه و با چند تا از علمای شیعه مشورت میکنه. اونا بهش میگن که تو تبریز حدود 200,000 نفر آدم وجود داره که 70-80% سنیه. اگه شما بخواید مذهب و شیعه اعلام کنی ممکنه اینا بر ضد قیام کنن و حکومت رو از بین ببرن. شاه اسماعیل یه ترفندی میزنه تو نماز جمعه، وقتی که تو نماز جمعه بین هر یک نفر یه قزلباش میشینه و شاه اسماعیل موقع ایراد خطبه بلند میشه، شمشیر میکشه و به خلفا دشنام میده و قزلباش هم همه خنجراشون در میارن و به افرادی که کنارشون بودن یا لعن میکنید و شیعه میشید یا همینجا کشته میشید. شاه اسماعیل حدود 20,000 نفر رو تو تبریز میکشه و دستور میده هر کسی که لعن خلفا رو آروم بیان کنه و یا به خلفا لعن نکنه و یا آروم بیان کنه رو بکشن و هر کسی که به سبک سنی ها وضو بگیره باید کشته بشه. اون حتی به اینام راضی نمیشه و قبر تمام فرماندهانی که در جنگ با پدرش بودن و میشکافه و استخونای اونا از قبر بیرون میاره و در یک گاری به همراه دزدان و زنان روسپی تو شهر میگردونه و در نهایت تو بازار شهر تمام این دزدان و زنان روسپی رو میکشه و به همراه استخونهای این فرماندهان میسوزونه. اگه یادتون باشه سر شیخ حیدر رو به جلوی سگان تبریز میندازن. شاه اسماعیل دستور میده هرچی سگ تو تبریز هم هستن بکشن و نابود کنن. شاه اسماعیل دستور میده مسجد کبود رو به بهونه این که اسم خلفا در بالای اون قرار داره به طویله تبدیل کنن. این مسجد هنوز تو تبریز هست و خیلی معماری بی‌نظیری داره. اگه تبریز رفتید حتما یه بازدید از این مسجد داشته باشید. و شاه اسماعیل یه دستور دیگه میده که عبارت اشهد ان علی ولی الله رو به اذان اضافه کنن. این عبارت تو اذان نیستش و حتی علمای شیعه هم این قبول ندارن که این جزئی از اذانه، ولی خب حالا بالاخره میگم چون عبارت مستحب به گفتنش به اذان شیعه این عبارت از اون زمان اضافه میشه. بعد از تاجگذاری شاه اسماعیل در تبریز مریدان هر روز به این شهر می اومدن و به سپاه شاه اسماعیل اضافه می شدن. بعد از مدتی شاه اسماعیل تصمیم میگیره عراق و شامات رو فتح کنه. در اون زمان فرماندهان آقایونلو بر عراق و شامات حکومت میکردن. این فرماندهان با هم متحد میشن و سپاهشون حدود 5,000 تا 7,000 نفر میشده و در مقابلش شاه اسماعیل فقط 12,000 نفر سوار نظام داشته. تو جنگی که بین این دو در میگیره شاه اسماعیل پیروز میشه و بعد از فتح عراق و شامات شاه اسماعیل دستور میده که قبر ابو حنیفه رو بشکافن و استخوان‌های ابو حنیفه رو
که امام مذهب حنفیه و یکی از 4 مذهب بزرگ سنیاست رو از قبر بیرون بیارن و آتیش بزنن. قبر ابو حنیفه رو به مسترا تبدیل میکنه و دستور میده هر کسی در این قبر قضای حاجت کنه بهش 25 دینار تبریزی بدن و در نهایت سگی رو میکشه و به جای ابو حنیفه در قبر میذاره. شاه اسماعیل تو فتح قلعه ها قساوت و بیرحمی خیلی بیش از حدی میکرده. اون یکی از این حاکما رو زنده کباب میکنه و به مریداش دستور میده که از گوشت این فرد بخورن. اون پادشاه خراسان نامه‌ای به شاه اسماعیل مینویسه و هدایایی رو به شاه اسماعیل میده و حکومتش رو تبریک میگه، ولی این هدایا اون جور که باید در شأن شاه اسماعیل نبوده و به شاه اسماعیل بر میخوره. شاه اسماعیل به طبس حمله میکنه و در این شهر حدود 8000 نفر از بچه، زن و پیرمرد رو میکشه، یعنی هر کی به دستش میرسیده میکشه. شاه اسماعیل مسجد ورامین رو به بهونه اینکه سنی‌ها این مسجد رو ساختن خراب میکنه و تبدیل به مسترا میکنه. شاه اسماعیل شیبک خان ازبک رو که به خاک ایران حمله کرده بود و شکست میده، به مریدانش دستور میده که هر کس منو قبول داره باید از گوشت شیبک خان ازبک بخوره و بین مریدان برای خوردن گوشت شیبک خان دعوا به وجود میاد. خودش هم تو کاسه سر شیبک خان مشروب میخوره. یه اتفاق اینجا به وجود میاد. اون زمان حکومت ازبکستان که حالا شیبک خان ازبک اونجا حاکم بوده که شکست میخوره و حکومت عثمانی که در اون زمان شاه سلطان حسین حکومت میکرده، این دوتا حکومت سنی بودن. شاه اسماعیل پوست سر شیبک خان ازبک رو پر از کاه میکنه، برای سلطان عثمانی میفرسته و میگه که هر کی با شیعه در بیفته روزگارش مثلا این شکلی میشه. این به سلطان عثمانی خیلی برمیخوره و آغاز دشمنی بین این دو حکومت تقریبا از اینجا شکل میگیره، چون قبل از این شاه سلطان حسین عثمانی با شاه اسماعیل مراوداتی خیلی مثلا محترمانه داشتن و سعی میکردن جنگی بینشون در نگیره. حالا تمایلات خود شاه سلطان حسین هم زیاد به درگیری و جنگ نبود. یه نکته اینجا وجود داره، در زمانی که شاه اسماعیل در ایران به قدرت میرسه حدود 70-80% مردم ایران مذهب سنی مذهب بودن و در مقابلش در ترکیه که حکومت عثمانی به قدرت میرسه حدود 70-80% شیعه بودن. یعنی توی یه مملکتی که مردمش بیشتر شیعه بودن حکومت سنی به قدرت میرسه و تو مملکتی که بیشتر مردمش سنی بودن حکومتی شیعه به قدرت میرسه. بعد از شاه سلطان حسین پسرش سلیم به قدرت میرسه. سلطان سلیم از نفوذ شاه اسماعیل چون میترسیده تصمیم میگیره که تعداد زیادی از شیعه ها رو تو مملکتش بکشه. اون از علما فتوا میخواد، از علمای سنی. علمای سنی هم فتوا میدن که کشتن هر شیعه برابر با کشتن 70 کافره. با همین بهونه حدود 40,000 نفر رو در ترکیه قتل عام میکنه و زنان اون افراد و زنان حالا این افرادی که کشته بود و بین امیرانش به عنوان کنیز تقسیم میکنه. سلطان سلیم بعد از کشتن شیعه تصمیم میگیره که به ایران حمله کنه. سپاه سلطان سلیم در اون زمان حدود 120,000 نفر بوده که حالا این سپاه به توپ و تفنگ مجهز بوده. سلطان سلیم 4 ماه قبل از حمله به ایران به شاه اسماعیل نامه می‌نویسه و میگه که آقا من میخوام بیام حمله کنم بهت، خودت آماده کن.
ولی شاه اسماعیل سلطان سلیم رو زیاد جدی نمیگیره و یه غرور خاصی تو این زمان شاه اسماعیل پیدا کرده بوده به خاطر پیروزی های پی در پیش و تو هیچ جنگی شاه اسماعیل شکست نخورده بوده تا اون زمان. سلطان سلیم وارد ایران میشه و دو تا سپاه در محلی به نام چالدران روبروی هم قرار میگیرن. فرماندهان ایرانی اون زمان به شاه اسماعیل پیشنهاد میدن قبل از اینکه عثمانی مستقر بشه و توپاشو مستقر کنه بهش حمله کنیم شبونه، یعنی شبیخون بزنیم به سپاه عثمانی. ولی شاه اسماعیل قبول نمیکنه و میگه این خارج از مردونگیه، ما رو در روی هم میجنگیم. اشتباه بعدی شاه اسماعیل این بود که شب قبل از حمله به جای آرایش نظامی سپاه با فرماندهانش به باده‌گستری و مشروب خوردن مشغول میشه و مست میکنن. فردا که جنگ شروع میشه شاه اسماعیل به جای اینکه خودش فرماندهی رو به عهده بگیره به شکار مشغول میشه و حالا تعدادی از فرماندهانش رو مأمور میکنه که به سپاه عثمانی حمله کنن. اشتباهی بزرگی که ایرانی‌ها تو این جنگ میکنن که اول با اینکه یه نکته بگم، سپاه شاه اسماعیل 20,000 نفر بوده، یعنی اون ور 120,000 نفر بودن، سپاه شاه اسماعیل 20,000 نفر بیشتر نبوده که هم البته سواره بودن. برگردیم به داستان. ایرانی‌ها اشتباهی که اینجا انجام میدن این که جنگ رو اول ایرانی‌ها آغاز میکنن. معمولا طرفی که جنگ رو شروع میکنه تلفات بیشتری میده. ایرانی‌ها در ابتدا شکست میخورن، خبر به شاه اسماعیل میرسه، شاه اسماعیل دست از شکار بر میداره و به سپاه ملحق میشه و حمله میکنه. تو اون زمان برد توپ‌ها و تفنگ‌ها زیاد نبوده، یعنی برای اینکه و باید خیلی به سپاه دشمن نزدیک می‌شدن تا بتونن از توپ‌هاشون استفاده کنن، توپ دورزن نداشتن. شاه اسماعیل وارد جنگ میشه و تعداد زیادی از سپاه عثمانی رو قلع و قم میکنه و میکشه. ولی اشتباهی که انجام میده بیش از حد به سپاه عثمانی نزدیک میشه و همین نزدیکی بیش از حد باعث میشه که عثمانی بتونه از توپ و تفنگاش استفاده کنه و تعداد زیادی از سپاه ایران رو نابود کنه. شاه اسماعیل که میبینه داره شکست میخوره تصمیم به عقب نشینی میگیره. در عقب نشینی که داشته میکرده با 300 نفر از یارانش در یه باطلاق شاه اسماعیل گیر میکنه. سپاه عثمانی که میبینه این اتفاق برای شاه اسماعیل افتاده تصمیم میگیره با یه یورش شاه اسماعیل اسیر کنه. در این بین یکی از قزلباش‌ها خودش رو به عنوان شاه اسماعیل جا میزنه و با این فداکاری شاه اسماعیل جون سالم به در میبره. البته توی این حمله شاه اسماعیل زخمی هم شده بوده. شاه اسماعیل به عقب برمیگرده. سپاه عثمانی تا عصر صبر میکنه، میترسیده که شاه اسماعیل شاید بخواد دوباره پاتک بزنه. تا عصر صبر میکنه و بعد به اردوگاه ایران حمله میکنه. شاه اسماعیل وارد اردوگاه نمیشه و از همون زمان که عقب برمیگرده به سمت تبریز حرکت میکنه. حالا سپاه عثمانی اردوگاه ایران رو غارت میکنن و بسیاری از زنان رو به اسارت میگیرن و یکی از زنان زیبای شاه اسماعیل هم تو این جنگ تو این یورش عثمانی به دست عثمانی ها میفته. شاه اسماعیل بعد از عقب نشینی به تبریز وارد نمیشه از ترس اینکه مردم تبریز به خونخواهی کشته هاشون شاه اسماعیل رو از بین ببرن و از کنار شهر به سمت کاشان حرکت میکنه. شاه سلطان سلیم وارد تبریز میشه ولی در تبریز هیچ کشتاری انجام نمیده و مسجد کبودی که شاه اسماعیل به طویله تبدیل کرده بود و دستور بازسازیشو میده و خزانه شاه اسماعیل رو حالا غارت میکنه. یه نکته این وسط وجود داره، سپاه عثمانی تمایلی به تصرف ایران نداشته.
حالا دلایل خیلی زیادی وجود داره. یکی از دلایلش حالا اینکه با مسلمونا باید جنگ میکردن و خیلی از سپاه عثمانی هم تمایلی به جنگ با مسلمونا نداشتن و علت بعدیش اینه که در اون زمان ایران زیاد سرزمین آباد و ثروتمندی نبوده و خب از اون ور وقتی سپاه عثمانی در اروپا پیشروی میکرده غنایم بیشتر و حالا شهرهای آبادتری رو فتح میکرده و تمایل سپاه عثمانی به فتح اروپا بوده تا فتح ایران. به خاطر همین اختلافایی هم که بین سپاه عثمانی وجود داشته بوده که برای حمله به ایران، سلطان سلیم تصمیم میگیره که بعد از غارت خزانه شاه اسماعیل به ترکیه برگرده. جنگ چالدوران آغاز جنگ‌های 400 ساله بین ایران و عثمانی بوده. حالا شاه اسماعیل بعد از این شکست به شدت افسرده میشه و همیشه لباس سیاه میپوشید. حالا قبل از شکست در جنگ چالدوران شاه اسماعیل تبدیل به یه بت شده بود چون تمام جنگ‌هاشو برده بود و معمولاً هم سپاه دشمن چندین برابر سپاه شاه اسماعیل بود و شاه اسماعیل به عنوان صوفی اعظم خودشو معرفی میکرد، کسی که میتونه تنها راهنمای بشریت باشه و خودشو به عنوان یه منجی معرفی میکرد. بعد از شکست چالدوران این بت شاه اسماعیل میشکنه بین مردم و دیگه مردم اونطوری که باید از شاه اسماعیل پیروی نمی‌کردن و حتی شبونه به منزل قزلباش‌ها حمله می‌بردن و اونا رو می‌کشتن و شاه اسماعیل بعد از این حمله دیگه تو هیچ جنگی شرکت نکرد و با اینکه شاه سلیم اونو به شدت تحقیر می‌کرد ولی شاه اسماعیل دیگه وارد جنگ نشد با حکومت عثمانی. بعد از شاه اسماعیل پسر 12 ساله شاه طهماسب به قدرت میرسه. شاه اسماعیل میخواسته یه هدیه به پسرش بده که موندگار بشه. در اون زمان دستور میده که یک شاهنامه به همراه نقاشی و خطاطی درست کنن. این شاهنامه درست کردنش حدود 20 سال طول میکشه و به شاهنامه طهماسبی معروفه و این شاهنامه در زمان شاه طهماسب به عنوان هدیه به شاههای عثمانی داده میشه. در اون زمان شاههای عثمانی به شدت به شاهنامه علاقه داشتن. حالا چه اتفاقی میفته که از دربار عثمانی این شاهنامه به اروپا میرسه و از اروپا به آمریکا میرسه و در آمریکا نقاشی های این شاهنامه جدا میشه و به صورت تکی فروش میره. حالا فکر کنم در زمان شاه بوده یا بعد از انقلاب، درست نمیدونم. این تعداد زیادی از این نقاشی ها و خود شاهنامه با برخی از آثار مبادله میشه و به ایران برگردونده میشه. مردم در اعمال یک شخصیت تاریخی سهم بسزایی دارند. مردمی که اطراف یک شخصیت تاریخی هستند به خاطر فرصت طلبی یا ترس اگر هر چی اون شخصیت تاریخی میگه کورکورانه اطاعت کنند، اون شخصیت تاریخی خودش و اون مردم رو به هلاکت میرسونه. درسته اطاعت کورکورانه از یک نفر در کوتاه مدت باعث پیشرفت و نتایج مثبتی میشه، ولی در طولانی مدت مسلماً باعث تباهی و نابودی اون جامعه میشه. در نهضت شاه اسماعیل صفوی هر کس که با شاه اسماعیل مخالفت میکرد اونو ضد دین مینامیدن و به سختی مجازات میکردن و در یورش هایی که شاه اسماعیل به نقاط مختلف کشور داشت خیلی از روستاها خالی از سکنه شدن و همین خالی از سکنه شدن روستاها باعث شد که قحطی بزرگی تو کشور به وجود بیاد. در شهر هرات قحطی به جایی رسید که مردم بعد از خوردن سگ‌ها و گربه‌های شهر بر سر کوچه‌ها کمین می‌کردن و همدیگر رو شکار می‌کردن و می‌خوردن، یعنی به آدمخواری روی آورده بودن. و در زمان صفوی افراد دینپیشه‌ای پیدا میشن که منفعتشون در حکومت شاهان صفوی بود و این افراد خرافات رو وارد دین میکنن. اونا قداست خاصی رو برای شاهان صفوی قائل میشن و شاه طهماسب فرزند شاه اسماعیل رو از نسل امام موسی کاظم معرفی میکنن
و آب وضوی شاه رو برای درمان بیماری ها مفید میدونستن و این خرافه رو ترویج میدن که بدن شاه تشعشعی داره که باعث شفای بیماری میشه. شاه طهماسب هم که فردی ثروت دوست بود، روزانه 3 بار لباسش رو عوض میکرد و این لباس رو تکه تکه میکرد و به افراد مختلف میفروخت. انقدر در اون زمان این خرافات در جامعه رواج پیدا میکنه که مردم درمان بیماری هاشون رو در لگن دستشویی شاه جستجو میکردن. در زمان شاه، در سفرنامه اسپانیایی که در زمان شاه عباس به ایران اومدن نوشته شده که ایرانی‌ها افرادی به شدت خرافی هستن. اونا بیماری هاشون رو به وسیله دعا و توسل میخوان درمان کنن و خلاصه که خیلی از خرافات در این زمان وارد ایران میشه و اولین رساله تقلیدی هم، یعنی این سبک رساله هایی که امروزه در جامعه ما هستم، در زمان صفویه نوشته میشه. خاندان صفویه تأثیرات زیادی بر تفکر ما ایرانی‌ها داشت و این تفکرات این خاندان هنوز باعث بدبختی و سیاه‌روزی ما ایرانی‌ها هست. شاید بزرگترین خیانتی که این خاندان در حق ما کرد تفکر بت‌سازی رو بین ما ایرانی‌ها رواج داد و ما ایرانی‌ها به مردمی بت‌ساز تبدیل شدیم و از شخصیت‌ها بت می‌سازیم و از اونا به صورت کورکورانه اطاعت می‌کنیم. عصر الان عصر اطاعت، حکومت مردم به مردمه، نه مسئولین به مردم و مسئولین باید از مردم اطاعت کنند و اطاعت کورکورانه از یک حاکم جامعه رو به سمت سیاه روزی و نابودی میکشونه. در زمان شاه اسماعیل مردمی که سنی مذهب بودن مجبور شدن به شیعه تظاهر کنند و این و تظاهر به اون چیزی که اعتقاد قلبی ما نیست از خصلت‌های ما ایرانی‌ها شد. شاید اگر شاه اسماعیل نبود مذهب مردم ایران هیچ وقت شیعه نمیشد، همونطور که شاید اگر اعراب ساسانیان رو شکست نمیدادن ایرانی ها هیچ وقت مسلمون نمی شدن و شاید همونطور که اگه کنستانتین تو جنگاش شکست می خورد اروپایی ها مسیحی نمی شدن. دوستان، من به شدت خوندن کتاب شاه اسماعیل صفوی نوشته دکتر پارسا دوست رو بهتون توصیه می کنم. لینک کتاب صوتی رو در زیر براتون قرار میدم و خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو برامون کامنت کنید. اگه این ویدیو ایرادی داشت ببخشید، از کم تجربگی ماست و امیدوارم از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.